این هم یکی از گزینه‌هایی که مراجعا بسیار سختشون رو انجام بدن. به خاطر ترس‌هاشون توی رابطه با اون کمرنگی که از این سوال‌ها رو میتونی درون خودت پیدا کنی. نگرشش نسبت به پارتنر خودش رو خوب برآورد کنه، دیگه برای بهبود خودش قدم بر نمیداره. ضعف‌های خودش رو خیلی بزرگ پارتنرش طغیان کنه، سعی می‌دونه که همه آدما میخوان بهش آسیب بزنن، یعنی یک حس ناامنی در اون هستن که قوت‌هاشون خیلی بیش از توانایی‌های خودش رو کم برآورد می‌کنه. مهارت آموزی کن، حتی علاقه‌مندی‌هاش نمیره، قابلیت‌های خودت رو بشناس، رشد منحصر به فرد خودش رو داره. حمایتگر پارتنرت باش. این به این معنی نیست که کاملا دنیا جای منفی یک مرد هستیم یا یک زن فرقی نمی‌کنه. اگه اون نگاه جنسیتی داشته باشی، این موضوعش رو آخر میگم، نقاط ضعف و نقاط قابل بهبودت رو با پارتنرت شیر کنی، که تو نمیترسی از وقتی که اون برای خودش میذاره، چون عصبانی حسش رو درک کنی، حسش رو درک وای حالا تو اینجوری فکر میکنی، تو برای حسش ارزش قائل باش، بهش بگو درکت میکنم. با یه پارتنر محدود کننده چی کار کنی؟ اینکه چرا به عنوان یک پارتنر محدود کننده رفتار میکنی، چه راهکارهایی میتونی برای خودت داشته باشی که رفتار محدود کنندت رو کنترل کنی و کمترش کنی. توی این ویدیو می‌خوایم در موردش صحبت کنیم. به علاوه این که اگر به عنوان یک پارتنر با فردی داری زندگی می‌کنی یا تو رابطه‌ای که تو رو محدود می‌کنه، چه راهکارهایی در مقابل این فرد می‌تونی استفاده کنی که رابطتون بهبود پیدا کنه. من عرفان منش، دکترای روانشناسی و رواندرمانگر هستم. منم محمد صادق سهروردی هستم، دکترای ارتباطات و گروه درمانگر. خب توی این ویدیو اول ازت میخوام که چشمات رو برای چند دقیقه ببندی، یه تنفس داشته باشی و ذهن آگاهیت رو بیاری روی سوالهایی که میخوام ازت بپرسم. ببینی کدوم یکی از این سوالها رو میتونی درون خودت پیدا کنی. بررسی که شده توی زمینه محدود کننده بودن اینه که افراد به خاطر ترس‌هاشون محدود کننده رفتار میکنن. حالا میخوایم ببینی که تو چقدر این ترس‌ها رو درون خودت داری. از خودت بپرس، اگر پارتنرت حالش با چیزهای دیگه خوب بشه، آیا میترسی که تو توی رابطه با اون کمرنگ بشی، نقش کمتری داشته باشی؟ آیا میترسی که اگر اون رشد کنه تو رو رها کنه؟ میترسی که اگر قوی بشه، پیشرفت کنه، ضعف‌های تو بیشتر براش مشخص باشه و به سمت روابط دیگه یا آدم‌های دیگه بره؟ آیا میترسی که ارتباطش توی جامعه با آدم‌های دیگه به رابطتون صدمه بزنه و ترس رها شدن داری؟ آیا به آدم‌ها بدبینی و اعتماد نداری؟ آیا دنیا رو محل خطرناکی میدونی و فکر میکنی که همسرت از پس خودش بر نمیاد یا اینکه ممکنه از راه به در بشه؟ تمام این سوالها ترس‌های مختلفی هستند که میتونه درون فردی که محدود کننده رفتار میکنه وجود داشته باشه. هر کدوم از این معانی که درونت وجود داره برای ما کامنت کن. در مورد اینکه این ترس‌ها توی چه حوزه‌هایی میگنجه، چطور میتونیم که بهش نگاه کنیم؟ 3 نگرش اصلی رو میتونیم اینجا مطرح کنیم. یکی نگرش فرد نسبت به خودش، یکی نگرشش نسبت به پارتنرش و دیگری نگرش فرد نسبت به جهان پیرامون و دنیایی که داره توش زندگی میکنه. وقتی که نگرش فرد نسبت به خودش در یک نگرش خوبی باشه و خودش رو خوب برآورد کنه و خودش رو یک انسان قابل با توانمندی‌های خوبی بدونه، خیلی بهتر توی این زمینه‌ها میتونه ظهور پیدا کنه. ممکنه که نگرش فرد نسبت به خودش منفی باشه، یعنی توانمندی‌های خودش رو نشناخته و باور پذیرش نکرده و ضعف‌های خودش رو بیشتر شاید اینجا بارز میدونه توی یه سری زمینه‌ها. آره، یعنی وقتی هم ضعف‌های خودش رو بارز میدونه فرد، دیگه برای بهبود خودش قدم بر نمیداره، چون احساس ترس بهش میده، پس ورود نمیکنه به اینکه بخواد اون رابطه رو رشد بده، خودش رو تقویت کنه. یعنی یه جورایی هم استعدادها و توانایی خودش رو درست نمیشناسه، هم ضعف‌های خودش رو خیلی بزرگ میبینه، همین که برای رشد فردی خودش در واقع اقدام مشخصی که بخواد مهارت آموزی باشه انجام نمیده. و نگرش فرد نسبت به پارتنر، یا اینکه پارتنرش رو خیلی قوی میدونه، ترس این داره که اون از دستش بره، زندگیش رو از دست بده
بنابراین میترسه به اصطلاح عامه پارتنرش طغیان کنه، سرکشی کنه، نافرمانی کنه ازش. بنابراین سعی میکنه که محدودش کنه و کنترلش بخواد بکنه. این که اگه پارتنر خودش رو یک فرد قوی بدونه، پس نگاهش کنترل کننده است، یا پارتنر خودش رو یک انسان ضعیفی میدونه و ناتوان که میخواد این مفهوم که ازش مراقبت میکنم اون رو محدود و کنترلش کنه. درسته. نگرش سوم نسبت به دنیا و جهانبینی فرقی که مرتبط میشه که فرد دنیای اطرافش رو چطوری میبینه، یا اینکه دنیای اطراف رو یک دنیایی میبینه خیلی خطرناک، جایی میدونه که همه آدما میخوان بهش آسیب بزنن، یعنی یک حس ناامنی درونش هست که عشق بی قید و شرط رو معلوم میشه که در دوران کودکی از والدین فرد دریافت نکرده، احساس ناامنی در کودکی درونش شکل گرفته، یا اینکه یک نگاه غیر واقع بینانه داره نسبت به انسان‌ها که میگه آدم‌ها همه از من بهتر هستن و خودش رو در جایگاه کاملا پایین دست قرار میده، توی ذهنش هست و دیگران هستن که قوت‌هاشون خیلی بیش از منه. یعنی فرد توانایی‌های خودش رو کم برآورد میکنه و توانمندی‌های دیگران رو خیلی بیش برآورد داره و ناتوانی‌های خودش رو یک حالت بیش برآوردی داره و توانایی‌های دیگران رو کم برآورد میکنه. درسته. خوبه که نگاه کنی ببینی کدومی که از این نگرش ها رو درونت داری نسبت به این سه بود و اون رو برای ما کامنت کنی. بعد از این گام ما راهکارهایی رو برایتون میگیم که به عنوان یک پارتنر محدود کننده اگه داری رفتار میکنی بتونی رفتارهای خودت رو مدیریت و بهبود ببخشی. اول اینکه برای رشد خودت قدم بردار، یعنی مهارت آموزی کن. اینجوری نباشه که ما خیلی وقتی وارد زندگی میشیم دیگه فقط کار اقدامات روزمره است و دیگه فرد دنبال بهتر کردن مهارت‌هاش نمیره یا دنبال حتی علاقه‌مندی‌هاش نمیره. علاقه‌مند به حوزه‌های مختلف، ورزشی، موسیقی، کلامی، به هر زمینه هنری علاقه‌منده دیگه نمیره ادامه بده. حالا بهانه‌ش هم اینه که زندگی سخت، درآمدم کفاف نمیکنه یا وظایف بچه‌ها زیاده. هر مسئولیتی که توی زندگی داری و هر مسئله‌ای که هست باز هم تو باید به عنوان یک انسان برای رشد خودت وقت بذاری. وقتی تو این وقت رو برای خودت میذاری و خودت رو میبینی، خود به خود این که همسرت هم میخواد یک سری اقدامات برای خودش انجام بده دیگه برای تو اینقدر نگران کننده و ترسناک نیست. راهکار بعدی که خیلی راهکار مهمی اینه که قابلیت‌های خود رو بشناس. ببین تو چه توانایی هایی داری. تو قطعا با یک سری از توانایی ها تا الان زندگی کردی. مهارت هات رو جدی بگیر، توانایی هات رو در جهت بهتر کردن پیش ببر. یک مورد دیگه این که ضعف های خودت رو بشناس. خیلی از آدم‌ها ناخودآگاه میدونن ضعف دارن اما هیچ وقت به عنوان اینکه کامل بشینن بهش بپردازن انجام نمیدن این کارو. چرا؟ چون میترسن، چون حس شرم بهشون دست میده وقتی که واضح بخوان نسبت به ترس‌هاشون، نسبت به ضعف‌هاشون فکر کنن و بپردازن به اون، در حالی که تمام ماها اگر به عمق وجودمون بریم یک سری چیزها رو درون خودمون ضعف میدونیم که بهتره اونها رو ببینیم، بشناسیم و پذیرششون کنیم. بعد از پذیرش میشه اونها رو تغییر داد. هر انسانی مسیر رشد اون حاصل فرد خودش رو داره. این رو بپذیر و اجازه بده همسرت با هر شرایطی که هست بتونه این مسیر رو که صرفاً با تجربه انجام میشه رو طی بکنه. این باعث میشه که تو هم این تجربه رو برای خودت یه جورایی مورد تایید بدونی و به سمت تجربه کردن بری و هم اجازه بدی که اون هم اگر تجربه نامناسبی داشت یا تجربه خوبی داشت بیاد و اون رو با تو شیر کنه و نگران قضاوت تو نباشه. مورد بعد این که حمایتگر پارتنرت باش به جای اینکه محدود کننده باشی. تو میتونی نگرانی هات رو بگی، استرابهاتت رو باهاش در میون بذاری، حتی ازش بخوای که از روش‌هایی این کار رو انجام بده به خواستش برسه که تو نگرانی کمتری رو تجربه کنی. اما در کنار این مانعش نباش، استاپش نباش، ترمز رابطه قرار نگیر و اجازه بده فرد رشد فردیشو کنار تو داشته باشه تا حال هر دوتون بهتر بشه. مسئله بعد اینی که نسبت به دنیا و آدم‌ها نگاه بدبینانه نداشته باش. درسته که خیلی ممکنه اتفاقای ناراحت کننده یا ناجوانمردانه یا ناعادلانه برای تو یا دیگران که نزدیکتن افتاده باشه و تو شنیده باشی، اما این به این معنی نیست که کاملا دنیا جای منفیه و ما میتونیم هنوز هم منتظر این باشیم که
آدم‌های نیک، آدم‌های خوب با رفتارهای مناسب و با نیت‌های خوب در کنار ما قرار بگیرن. به عنوان یه انسان به پارتنرت نگاه کن، نه جنسیت. اینکه ما پارتنر یک مرد هستیم یا یک زن فرقی نمی‌کنه. اینکه فکر کنیم حالا این مرد قراره بره فرضاً با دوستاش وای نکنه یک گزینه اونجا اتفاق بیفته و مرد من رو به عبارت عامیانه بدزدن، یا خانم بره سر کار یا بره تو باشگاه یا تو مسیر یک اتفاقی براش بیفته یا گزینه‌ای براش پیش بیاد که زندگی من بپاشه یا اون فرد در واقع تو زندگی من ورود کنه. یک مقدار نگرشمون رو انسانی تر کنیم و این فرد رو با تمام ابعاد انسانیش نگاه کنیم، نه الزاما جنسیتی که داره. پس این میتونه نگرانی های ما رو کمتر کنه. چون اگه اون نگاه جنسیتی داشته باشیم به روی میشه گفت ترس‌های خودمون بیشتر میشه تا نگاه انسان مداران. دقیقا. اینکه ما با یه پارتنر محدود کننده حالا چی کار کنیم؟ به عنوان یک پارتنر محدود کننده در واقع من روبروی اون فرد میتونم چی کار انجام بدم؟ مهمترین موضوعش رو آخر میگم و اولین موردش اینه که ما هم میتونی به عنوان یک فرد، به عنوان یک همراه نقاط ضعف و نقاط قابل بهبودت رو با پارتنرت شیر کنی و در مورد ضعف‌هایی که داری، ترس‌هایی که داری با اون حرف بزنی تا اون هم احساس نکنه به عنوان یک انسان ترس‌هاش یه چیزی که مال خودشه یا ضعف‌هاش اینه که وای من این ضعف‌ها رو دارم پنهان کنم. وقتی تو از ضعف‌هات بگی، نقاطی که می‌خوای بهبودشون بدی بگی، نگرانی‌هات رو بگی، اون احساس می‌کنه پس من هم ضعف‌هام قابل پذیرشه و می‌تونه با تو همراهی بیشتری داشته باشه. مورد بعد این که تشویقش کن. تو تشویقش کن. اون محدود کننده است، تو که میتونی تشویقش کنی، تو که میتونی کمکش کنی راههای دیگه‌ای هم برای ارتباط پیدا کنه. تشویقش کن که دنبال علاقمندیاش بره، برای رشد خودش کار کنه و رشدش رو ببین، تغییراتش رو ببین، بهش بگو که چقدر خوبه که تو این کارو مستقل انجام میدی، چقدر خوبه که تو برای خودت وقت میذاری و اجازه بده که اون هم ببینه که تو نمیترسی از وقتی که اون برای خودش میذاره و اون هم به این مسئله تشویق بشه. مورد بعدی که بسیار مهمه و خیلی از خانم‌ها یا آقایون توی رابطه انجام نمیدن چون عصبانی‌ان از دست پارتنر محدود کننده‌شون، اینه که حسش رو درک کنی و احساسش رو معتبر جلوه بدی. بهش نگی که وای حالا تو اینجوری فکر میکنی، تو بدبینی، تو چرا اینجوری نگاه میکنی به مسئله. برای حسش ارزش قائل باش. بهش بگو درکت میکنم. میخوای در مورد ابعاد مختلفش با من صحبت کنی، میخوای بگی که دقیقاً چه فکری میکنی و دلگرمی بهش بده که احساس کنه که تو کاملا درک میکنی اضطراب‌ها و نگرانی‌هاش رو. مورد بعد این که پذیرش اشتباهات پارتنر تو داشته باش. تو وقتی که اشتباهات اون رو تو سرش نزنی و قبول بکنی، اون هم میره به سمت این که خب وقتی همه چیز من رو قبول میکنه پس من هم میتونم اجازه بدم بیشتر از این قوی بشه، چون هر چی که بشه باز هم با من پخته رفتار میکنه و قبول میکنه اگر من خطایی داشته باشم. مورد بعد این که وقتی که پارتنرت داره محدود کننده رفتار میکنه بهش ذهن آگاهی بده. به جای اینکه شاخوشونه بکشی، داد و بیداد کنی یا روبروش وایسی یا مقابله به مس کنی، بهش میتونی ذهن آگاهی بدی که رفتار تو الان برای من محدود کننده است و تو میتونی من ازت حمایت میخوام، درخواست کنید از پارتنرتون من الان اینجا نیاز به حمایت تو دارم، نیاز به این دارم که منو درک کنی و بهش زمان بدی تا بتونه این مسئله رو با خودش، دغدغه‌های خودش کنار بیاد و حل کنه و سریع ناامید نشو. سریع تا گفت نه نگو، باشه گفتی نه دیگه ول میکنم. زمان بده، باهاش صحبت کن، ابعاد مختلف نگرانیاشو درک کن و سعی کن که ذهن آگاهی بهش بدی و این مسئله رو به سمت خواسته‌ای که داری با تایید اون و با راضی کردن اون و کم کردن نگرانیاش پیش ببری. مهمترین مسئله هم اینه که در مورد ویژگی‌های مثبتی که درون پارتنرت می‌بینی بهش حس خوب بده، باهاش صحبت کن. این هم یکی از گزینه‌هاییه که مراجعا بسیار سختشون رو انجام بدن چون آسیب دیدن خیلی سختشه. میگه من الان بهش معلومه که نمیگم، چرا باید بهش بگم؟ نه، اتفاقا تو خیلی میتونی وقتی که ویژگی‌های مثبت اون رو ببینی و بهش یک تصویر مثبت‌تری از خودش بدی و بهش بگی که من این نگاه مثبت رو نسبت به تو دارم، اون باعث میشه که ارزشمندی بیشتری داشته باشه، خودش رو بیشتر قبول داشته باشه و دیگه نترسه از اینکه قراره تو بری با چه افرادی یا چه شرایطی روبرو بشی. وقتی خودش رو توی یک قاب مثبت تجسم میکنه دیگه نگران این نیست که شاید قاب‌های مثبت‌تری وجود داشته باشه. خیلی وجودتون در این دنیا ارزشمنده. ما رو به دوستانتون که به این مباحث علاقه‌مندن معرفی کنید. منتظر سوالاتتون هستیم، منتظر کامنت‌های قشنگتون در مورد نگاه‌هایی که به زندگی دارید و نگاه‌هایی که در مورد این موضوع دارید هستیم. مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار.